تون کوین ارز رتبه 9 سایت کوین مارکت کپ قراره چه قیمت هایی رو به خودش ببینه و بهترین قیمت برای ورود و خرید این ارز چه عددی هستش. درود دوستان نازنینم، یاشار هستم و شما چنل آرتیم یاش تریدر رو دارید میبینید. دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. به دنیای هیجان انگیز ارز دیجیتال خوش آمدید دوستان. طبق قولی که دادم من تو ویدیو قبلی ارز در واقع نات کوین رو مورد بررسی قرار دادیم و نقطه ورود و خروج مناسب رو اعلام کردیم و طبق قولی که دادم قرار شد که ارز تون رو هم مورد بررسی قرار بدیم. بدون فوت وقت بریم تو سایت کوین مارکت کپ، ابتدا اطلاعات کلی این ارز رو ببینیم به چه صورت هستش و بعد اون مستقیم میریم رو چارت و از نظر تکنیکالی مورد بررسی قرارش میدیم. خب دوستان بریم سراغ ارز دوست داشتنی تون که اخیراً بسیار طرفدار داشته و رشدهای خیلی خوبی رو تجربه کرده. ابتدا بریم یه سری اطلاعات کلیش رو ببینیم به چه صورت هستش و با توجه به مارکت کپ میتونه چقدر رشد بکنه. مارکت کپ الانش 17 میلیارد دلار مارکت کپ داره، رتبه 9 هستش و از نظر حجم معاملات هم 139 میلیون دلار توی 24 ساعت گذشته 11% کاهش داشته و رتبه 34 رو داره. اوکی. تعداد سکه‌ای در گردشش که تو بازار داره معامله میشه 2.5 میلیارد سکه هستش. من دیگه ریزاشون نمیگم. 2.5 میلیارد سکه از این ارز وجود داره و توکن هایی در گردشش هستش. روی شبکه اتریوم هم هست. اینجا دارید سایتاشو میبینید، شبکه‌های اجتماعیشو دارید میبینید، اینجا اطلاعات شبکه‌شو دارید میبینید. UCID کد مخصوص، در واقع یک کد شناسایی مخصوص این توکن هستش که با توکن های دیگه اشتباه گرفته نشه. اوکی، که معمولا تو صرافیام این کد میزنن چون بعضی از ارزها ممکنه اسمشون شبیه هم باشه. دوستان من تو آموزش کوین مارکت کپ، یعنی آموزش این سایت که یکی از کامل ترین آموزش ها هستش، لینکش هم این بالا قرار میدم، حتما ببینیدش، در مورد این نکات صحبت کردم. اینجا اومده گفته که آلد تام هایش 8.2 دلار هست که در حال حاضر 17% نسبت به اون سقف کاهش قیمت داشته و آل تایم لوش خیلی جالبه که 39 سنت بوده و 1633% رشد داشته توی 3 سال گذشته که واقعا رقم در واقع جالبی هستش. توی 24 ساعت گذشته تقریبا نسبت به متوسط قیمت که 6.5 بوده خب حالت صعودی داره. توی 7 روز گذشته نسبت به سقف قیمتیش که نزدیک 7 دلار بوده نزدیک 3 سنت کمتر هستش. اما با توجه به اینکه در حال حاضر رنک 9 بازار رو داره و رنک بسیار جالب و تو چشی هم هست، ارز تون کوین توی 1 ساعت گذشته در واقع 19% رشد کرده. توی توی 1 ساعت گذشته، تو 24 ساعت گذشته 3.8% و توی 7 روز گذشته 4.3% کاهش قیمت داشته. مارکت کپ 17 میلیارد دلار زیر دوج کوین هستش که با 19.5 میلیارد دلار هستش و بالاتر از کاردانو که 15 میلیارد دلار هستش. اوکی. اما اگه بخوایم مقایسش بکنیم ارزهای نسبت به ارزهای بالا سر قیمت و مارکت کپ هایی که باید بهشون برسه و رتبه اونا رو تصاحب بکنه، دوج کوین و ریپل هستش که با 19 و 34 میلیارد دلار بالا سر قیمتش هستن. BNB و سولانا که حالا فعلا کسی نمیتونه بهش دست پیدا بکنه، بنابراین میشه براش تارگت های قیمتی با مارکت کپ 19 و الی 34 میلیارد دلار در نظر گرفت. یعنی قیمت های حدود تقریبا 13-14 دلار میشه براش در نظر گرفت. حالا رو چارت هم این قضیه رو مورد بررسی قرار میدیم. بس بعضی از دوستان که براش تارگت های 40-50 دلاری در نظر میگیرن و ما یک ضرب تقسیم خیلی ساده بکنیم با مارکت کپ با تعداد سکه های 2.5 در واقع میلیارد دلار، 2.5 و ضرب در
$50 بکنید دوستان 125 میلیارد دلار مارکت کپ میشه، یعنی میره زیر اتریوم قرار میگیره و سولانا و بی ام بی هم پشت سر میذاره و همچی چیزی فعلا امکان پذیر نیست. فعلا پوزیشن های ریپل و دوج کوین در دسترسش خواهد بود و میتونه در رشد بازار این جایگاه ها رو، این مارکت کپ ها رو به خودش ببینه و از نظر تکنیکالی هم مورد بررسی قرار میدیمش. خب این قسمت هم شما میتونید بازارش رو ببینید که تو چه صرافی‌های لیستی که تقریبا نیاز به گفتن نیست، و اکثر صرافی معتبر دنیا از جمله بایننس و کوکوین و بای بیت و اوکی ایکس و غیره لیست هستش. دیگه نکته دیگه اینجا نیست. اگه وایت پیپرش هم بخواید ببینید، در واقع وبسایتش و سایت گیت هاب که در مورد کد نویسی و بلاک چین ایناش هست کامل میتونید اطلاعات کسب بکنید. اما بریم سراغ تحلیل تکنیکال این ارز، ببینیم به چه صورت هستش. تو تایم فریم دیلی دوستان باز شما یک ترند صعودی رو دارید، خیلی چیز عجیب و غریبی اینجا نداره که بخوایم در موردش صحبت بکنیم. نکته خاصی که وجود داره در ابتدای امر که اومده رشد داشته، یک رشد تقریبا 290% رو در واقع تجربه کرده، یعنی از قیمت 7 سنت اومده حرکت کرده تا قیمت 2.9 یعنی حدود $3. اوکی، خب بعد اینکه قیمت تقریبا $3 رو تجربه کرده، یک اصلاح تقریبا 60% رو تجربه کرده که معمولا سیکل عموم اکثر ارزها اینجوریه. معمولا وقتی یک سقفی رو میان تجربه میکنن، یک فرمول عمومی است، همیشه این داستان وجود نداره، ولی اکثر موقع این داستان وجود داره. معمولا بعد اینکه قیمت یک سقفی رو تجربه میکنه، برای اصلاحش محدوده 60-70% مورد نظر هستش که دوستانی که با فیبوناچی کار میکنند بیشتر با این قضایا در تماس هستن. یه نکته هم در مورد روش RTM بگم. دوستانی که با روش RTM Read the Market آشنایی ندارند، روشی است بر پایه اندیکاتوری که بهش میگن قیمت، یعنی اندیکاتور خود قیمته. ما از اندیکاتورهای و اسیلاتورهای دیگه استفاده نمی کنیم و نیاز به هیچ کدوم از اون داستانا نداریم. روشی است که نیاز به هیچ اندیکاتور و الگویی نیست و با توجه به شاخص خود قیمت مورد بررسی قرار میگیره و تحلیل انجام میشه. دوستانی که دوست دارن اطلاعات داشته باشن در این مورد، لینکی این بالا قرار میدم، در مورد روش RTM توضیح دادم و میتونید اونجا کاملا این روش رو مورد بررسی قرار بگیرید. پرایس اکشن پیشرفته RTM و این چنل اولین چنل فارسی هستش، حتی فکر میکنم تو انگلیسی هم همچین چیزی وجود نداشته باشه که به روش RTM و پاز مقیاس بیاد تحلیل بکنه چارتا رو، که دقیق ترین و درست ترین روش تحلیل نزدیک به واقعیت بازار میتونه RTM باشه. میتونید برید یه سرچ بزنید در مورد RTM هم یک مقدار در مورد RTM هم یه مقدار اطلاعات کسب بکنید، هرچند که داخل همین چنل اطلاعات کامل در مورد RTM وجود داره. 14 ماهی که دوستان رو داریم منتور میکنیم به صورت کاملا رایگان به روش تدریس FSTM که یکی از روش تدریس شبیه سازی دانشگاه کانادا هستش. دوست داشتید میتونید شرکت بکنید به صورت کاملا رایگان، هیچ هزینه‌ای برای شما نداره. هدف فقط استعدادیابی کمک به دوستان و هموطنان هستش که از این پکیج فروش‌های بی‌ارزش کلاهبردار که جیب مردم رو دارن خالی میکنن در واقع خلاصی پیدا بکنن. دورایی هستن که اصلا نه منتور دارن، یه 2-3 ماه یه پولی از جیب شما خالی میکنن، نهایتا یه پولی اونجوری از دست میدید، یه پولی هم توی بازار از دست میدید، نهایتا هیچی هم ازش نمیفهمید. میتونید RTM یا تریدر 1PM بدید، ثبت نام بکنید به صورت کاملا رایگان. تحلیل تکنیکال، پرایس اکشن پیشرفته RTM رو با هم دیگه همراه باشیم و یاد بگیریم و کنار هم مثل خانواده بتونیم اون چیزی که دلمون میخواد بهش برسیم. خب قیمت بعد اینکه سقف رد کرد، یه قانون نانوشته دیگه هم وجود داره که قانون نیست، فقط یه چیز کلی هستش. بعد اینکه یک سقفی زده میشه و 60-70% اصلاح میده، بعد اون سقف معمولاً به اندازه اون لگ سعودی گذشته رشد خواهد کرد. یعنی ما اولین تارگتی که میتونیم براش داشته باشیم بر اساس این داستان محدوده $11-12 میتونه محدوده خوبی باشه. پس تارگت محدوده تقریبا $11 را $12-13 به اون تارگت مارکت کپ نزدیک هستش. بر اساس مارکت کپ گفتیم میتونه مارکت کپ $33 میلیون رو داشته باشه. تقریبا همین محدوده 12-13 میتونه، چون این
دقیق کامل نیست، چون چارت ممکنه چارت کاملی نباشه. همین محدوده 11 الی 12 13 میتونه تارگتی باشه که هم بر اساس مارکت کپ میشه دیدش، هم بر اساس گام حرکتی که الان داریم میبینیم میشه براش متصور شد. اما بریم ببینیم که اولین نقطه ورودی که میشه با توجه به تایم فریم دیلی به دست آورد و میتونه آخرین پله خریدمون باشه، نه اولین پله خریدمون، آخرین پله خریدمون باشه و بشه روش حساب کرد. ببینید اولین چیزی که من توی تایم فریم دیلی دارم میبینم یک توی RTM اصطلاحی هست به نام PA یا پرایس در واقع اپروچ هستش، نزدیک شدن قیمت به محدوده قیمت $8 یه مقدار یک سیگنال برگشت قیمت رو من دارم میبینم و انگار احساس میکنم که قیمت دیگه اون توان حرکت رو نداره. نمیخوام از اصطلاحات ادوانس استفاده بکنم که حالا بگیم یه گری حالا ایگنور شده و اینا، چون میدونم مخاطبها و هولدرهای ارز تون بیشتر دوستانی هستن که از ایردراپ با این ارز آشنا شدن و خیلی با تحلیل تکنیکال آشنایی ندارم. بنابراین من فکر میکنم اگه بخواد های بالاتری هم بزنه خیلی های بالاتری نخواهد بود و اولین محدوده خرید و اولین پله خریدی که من فکر میکنم میتونه یکم امن باشه محدوده $5 خواهد بود. یعنی این باکس سبز رنگی که اینجا من کشیدم محدوده $5 الی $5.2 یعنی محدوده ای است که اینجاست، هم سپلای دیمند به اصطلاح حمایت و مقاومت، هم یک گره ایگنور شده اینجا داریم که اون بحث سیگنال چرخش رو داریم اینجا میبینیم و از طرفی ضعف قیمت رو داریم ما اینجا میبینیم به راحتی. اما تو تایم فریم پایینتر میتونیم این محدوده رو دقیق هم بکنیم. اما داستان اینجاست که اگر تو این تایم فریم ما یک فلگ داریم، این باکسه، اصلا کاری به کار این نداریم که اسمش چیه، این باکس خیلی باکس مهمی هستش برای دوستانی که اطلاعاتی کمتری دارند و این باکس قرمز محدوده 4.7 الی 5.3 میتونه نقطه عطف قیمت باشه. یعنی اگر قیمت بخواد زیر این بیاد به راحتی قیمت تا محدوده $3 خواهد آمد. اوکی، $3 خواهد آمد. اما فعلا ما همچین سناریویی نداریم. فقط بدونید که این نقطه و این نقطه یعنی محدوده 4.7 الی 5.3 و محدوده 3.3 محدوده ای است که اگر بالایی رد بشه تا پایینی قیمت جا داره که حرکت بکنه و محدوده هایی است که میتونه پاز حرکتی ما باشه، محدوده حرکتی باشه، قیمت میتونه آزادانه حرکت بکنه. پس دوستان اولین نقطه ورود تایم فریم بالای دیلی تون، یعنی تو این تایم فریم اولین محدوده‌ای که من مد نظرم هست محدوده همین عدد 4.9 و 5.2 هست. محدوده خوبی میتونه باشه برای ورود. اوکی، پس یه پله 20% میتونید اینجا ورود بکنید در هر مبلغی که برای تون میتونید در نظر بگیرید. اگر قیمت رفت بالا که فباها بسیار عالی، شما میتونید پله‌های دیگه شو حالا بهتون میگم چطوری ورود بکنید. اما اگر قیمت بیاد زیر این باکس قرار بگیره شما بایستی صبر بکنید تو بازگشت قیمت که بیاد پایینتر تو محدوده 3.5 الی بذار یکم دقیق تر بهتون بگم محدوده $3.5 الی 3.3. اوکی، این محدوده ها میتونه پله بعدیتون باشه. اگر تو این پله ورود کردید، تو محدوده $4.5 ورود کردید، پله بعدی میتونه این محدوده ها باشه. اوکی، پله بعدی میتونه این محدوده ها باشه و اگر بعد این که تو این پله خرید کردید یعنی محدوده $5 و اینا بخواید پله دوم رو خرید بکنید باید منتظر باشید که قیمت بره تاییدیه بده، سقف رو بشکنه. توی برگشت میتونه تو محدودهای همین محدودهایی که الان هست 6 تقریبا 6.3 تا محدوده 7.2 خریداری بکنید که من تو آپدیت میذارم برای پله دوم، بعد آپدیت جدید میذارم که نقطه ورود بعدی رو به شما بدید. پس نقطه ورود تایم فریم بالا، یعنی تو تایم فریم بالا که خب 100% اطمینان بیشتری بهش داریم، ما این محدوده است که من احتمال نقدینگی درش خیلی زیاده
و من احساس میکنم که با توجه به اینکه قیمت هم یه مقدار اون حالت قدرت حرکت رو دیگه نداره، به نظر من فکر میکنم این محدوده ها میتونه تارگت خیلی خوبی باشه. اما اگر بخوایم یه مقدار بیایم با ریسک بالاتری ورود بکنیم، باید بریم یه مقدار تایم فریم پایینتر رو مورد بررسی قرار بدیم. تو تایم فریم پایینتر ما اگه بریم این تحلیل ها رو نمایش بدیم و تایم فریم رو کم بکنیم، بریم تو تایم فریم 4 ساعته، ببینید دوستان الان سقف قیمت درگیر این باکسه. اصلا نمیخوام از اصطلاحات پیشرفته استفاده بکنم که دوستان دچار سردرگمی باشن، سعی میکنم به ساده ترین زبان ممکن صحبت بکنم. تو این تایم فریم قیمت 6.3 سنت بسیار مهمه، بسیار مهم هستش. بنابراین به نظر من قیمت اگه بخوایم توی تایم فریم پایینتر، یعنی با خیال راحت تری تو تایم فریم پایینتر ورود بکنیم، چون دارید میبینید قیمت بین دو محدوده الان محصور شده، برای اینکه بخوایم با اطمینان کاملتر و راحتتر بخوایم در واقع نقطه ورودی رو داشته باشیم توی تایم فریم پایینتر، به نظر من قیمت باید بالای 7.4 دلار قرار بگیره و تو بازگشت قیمت میتونید تو محدوده 7 دلار ورود بکنید. اوکی، 7 دلار ورود بکنید. با توجه به اینکه من الان آن چیزی که بر اساس مطالب پیشرفته دارم میبینم و نمیخوام اصلا اسمش هم بیارم که دچار سردرگمی بشید، بعد اینکه قیمت این زیر رو شکسته به تارگت رسیده و احتمال میدم که زیر 6.3 سنت رو بزنه. اگه قیمت زیر 6.3 سنت رو بزنه، شما نباید دیگه به فکر ورود باشید و منتظر محدوده تقریبا این محدوده ها باید باشید. تقریبا این محدوده ها میشه گفت محدوده 5.6 دلار، 5.6 دلار، چون اون در واقع گام حرکتی و پاز حرکتی بعدی که خیلی مهمه اینه و باید منتظر این محدوده باشه، این نقطه ورودی باشه که این باکس باشه محدوده 5.6. حالا وسطش هم متوسط بگیریم نزدیک 6 دلار هستش. اوکی، پس محدوده 6 دلار هست. کاری که میکنید اینه، منتظر میمونید ببینید با این 6.3 دلار چی کار خواهد کرد، چون از این خارج بشه احتمالاً از بازگشت قیمت دوستان دیگه نترسید، چون این رد کرده، احتمالاً بازم بیاد از محدوده همین 6 دلار و اینا بریزه بیاد تا این پایین، چون این زیر زده بشه داستان فرق میکنه، کلا مسیر عوض میشه. اما مادامی که قیمت بالای 6.3 دلار هست، شما خیالتون راحته و میتونید بعد گذشتن قیمت، بعد اینکه حداقل قیمت 7 دلار 7.4 اینا رو رد کرد، تو بازگشت قیمت بگیرید که قیمت بره به طرف بالا، چون پاز حرکت به طرف بالا باز میشه. اما اگر قیمت زیر 6.3 سنت رو بزنه، شما باید فعلا صبر بکنید و منتظر ورود نمونید و نقطه ورود مناسب میتونه محدوده 6 دلار باشه، 5.8 تا محدوده 6 دلار باشه. و اگر این باکسی که من اینجا کشیدم که نقطه عطف تایم فریم پایینتر هستش و کفش هم 5.6 دلار هستش، اگر اینم رد بشه دیگه شما وارد پله سوم میشید. یعنی اگر پله اول وارد پله دوم میشید، چون که یه پله اینجا خریدید، پله دومتون میشه دیگه همون پله ای است که تو تایم فریم بالاتر بهتون اعلام کردم، یعنی محدوده 5 دلار خواهد بود. و یه مقدار از پولتون هم نگه دارید، با توجه به اینکه اینجا بازار یه مقدار از حالت تعادل خارج شده، احتمال داره که قیمت زیر این باکس سفید هم بیاد. اما با توجه به اینکه الان ترند بازار سعودیه و بیت کوین هم به حالت سعودی داره، به نظرم بعید به نظر میرسه که قیمت زیر این باکس سفید رو ثبت بکنه. اوکی، به نظر من بهترین نقطه ورودی که میشه فعلا بهش فکر کرد همین محدوده
$5.5 الی $6 خواهد بود. $5.5-6 و محدوده دوم هم گفتم اگر این محدوده سقف 7.3 زده بشه تو بازگشت قیمت تو محدوده $6.8 تا $7 شما ورود بکنید. حالا اگه بخوایم چارت رو خلوت کنیم، چارت رو کامل خلوت کنیم و یه جنبندی هم داشته باشیم، خطا رو همه رو پاک بکنیم که مشخص بشه محدوده ها. خب من چارت رو خلوت کردم و سناریوهایی که میشه متصور شد رو اینجا میکشم و محدودهای ورودیشون هم که شما میگم چطوری ورود بکنید. گفتم که در وهله اول احتمال داره این بره بالا، مخصوصا اگر بالای این باکس رو بزنه. اوکی، برای این محدوده این باکس رو بزنه احتمالا تو بازگشت ما میتونیم بگیریمش بره بالا. این یک سناریو هستش و این باکس هم تقریبا سقفش، من یه کنترل زد بزنم، سقفش میتونه $7.9 باشه. یعنی دیگه با خیال راحت میتونید دیگه حتی چون این رد بشه احتمال اینکه این سقف دیگه رد بشه خیلی زیاد هست. تو بازگشت قیمت تو محدوده $7 الی $7.2 میتونید در واقع به راحتی بازگشت داشته باشید. حتی این بشکنه بره بالا، شما تو بازگشتش میتونید تو این محدوده ها ورود داشته باشید. این یک ورود کاملا مطمئن تر هستش، یه سناریو هستش. اما سناریوی دوم نقطه عطف $6.3 هست، یعنی $6.3 بشکنه. اوکی، $6.3 بشکنه و بیاد بازگشت بکنه به محدوده $6.8 و بیاد پایین یک پیپ یا چند پیپ زیر اینو بزنه، اما این باکسر رو رد نکنه و بیاد بالا و این سقفی که منجر به این کف شده رو بشکنه و اما تو بازگشت قیمت تو محدوده $5.9 تقریبا $5.9 الی $6.2 قیمت رو بگیریم بریم به طرف بالا. این هم سناریوی دوم هستش. و سناریوی سومی که میتونیم براش متصور بشیم، قیمت بیاد پایین، این باکس رو این بار رد بکنه، داستان فرق میکنه. ممکنه برگرده بالا، از این بازگشت دچار هیجان نشید که قیمت داره میره بالا، مگر این که میگم اینو رد بکنه. این باکس کوچولویی که سقفش 7.9 یادتون باشه این عددی است که باید رد بشه که ما مطمئن بشیم قیمت میره بالا. اوکی، پس از این بالا آمدن قیمت هیجان زده نشید، چون نقطه مهمی که کفش $5.6 هست. دوستان اینا رو میتونید یادداشت کنید، هی ویدیو رو بزنید عقب ببینید. $5.6 هست، خیلی مهمه، چون رد شده احتمال داره بره بالا و بریزه و بیاد تا این محدوده و محدوده $5 میتونه شروع حرکت قیمت باشه به طرف بالا. تازه هم وقتی به این نقطه رسید یه پیپ زیرش رو بزنه، هایی که باعث حالا یه پیپ دو پیپ هر چقدر، اوکی، یه مقدار زیرش رو بزنه. حالت ما توی در واقع RTM بهش میگیم دیاموند، هایی که لو زده رو بشکونه و شما تو بازگشت قیمت بتونید قیمت رو بگیرید و برید به طرف بالا. پس محدوده ورود میتونه محدوده حدود $5 باشه، $5 الی $5.2. و سناریوی سومی که احتمالش خیلی پایین هست، قیمت بیاد همه محدوده ها رو به این صورت بشکونه، بیاد پایین و زیر قیمت $4.3 رو بزنه. زیر این قیمت بزنه بازار و داستان خیلی عوض خواهد شد و ممکنه دوباره بیاد بالا و اگر بخواد صعودی بشه تقریبا سقف $6.4 و $6.5 رو باید بشکنه که بتونه به این صورت صعودی بشه که باز تو بازگشت قیمت تو محدوده $5 باید بگیریمش. اوکی، این میتونه محدوده‌ای باشه که مد نظرمون هست. و یا نه با ریسک بیشتر، یعنی بیایم همون محدوده‌ای که تو تایم فریم بالاتر اعلام کردیم دیگه، حالا بیاد اینجا اینو بزنه، بیاد اینو بزنه، بیاد از این کف خارج بشه، این باکس رو هم بشکنه. تو این محدوده ها ما یک هایی که لو زده
بعد اینکه یه سقف پایینتری هم تشکیل داده رو بشکنه، یعنی به اصطلاح از حالت نزولی تبدیل به صعودی بشه، یعنی سقفی که کفو زده بشکنه، تو حالت برگشتش بتونیم ما مثلا محدوده 3.7 دلار الی 3 مثلا تو حدود 4 دلار اینو بگیریم بریم به طرف بالا. پس نهایتاً به زبان خیلی ساده‌تر که فقط دوستان میخوان عدد بدونن و نقطه ورود داشته باشن، چون این تحلیل فقط تحلیل اثبات هست، تحلیل فیوچرز نیست. تا اونایی که میخوان فیوچرز بزنن کلا تحلیل متفاوت خواهد بود. من فقط برای دوستانی که میخوان خرید کنن و داخل کیف پولشون نگه دارن، اولین نقطه ورود برای شما محدوده 6.7 دلار، یعنی همین قیمتی که الان اینجا هست، به شرطی که قیمت بره بالا یک محدوده ای رو باز کنه، تو بازگشت بتونید محدوده 6.7 دلار الی 7 دلار رو شما بگیرید در واقع داشته باشید، ارزش خرید داره. نقطه دوم ارزش خرید محدوده 5.8 دلار. حالا بخوام یه محدوده بازتری رو بهتون اعلام بکنم، تقریبا میشه گفت 5.6 الی 5.9 دلار هستش. اوکی، این میشه پله دوم. و پله سومی هم که شما میتونید بهش فکر بکنید محدوده 5 دلار خواهد بود. حالا یه محدوده اعلام بکنیم، تقریبا محدوده 4.8 الی 5.2 دلار خواهد بود. این سه پله خرید شما خواهد بود. اما یه پله کوچیکم به نظر من در نظر داشته باشید برای زیر این کف 4.6 دلار و محدوده 3.7 دلار 3.5 دلار، یه سناریویی که احتمالش به نظر من کم هستش با توجه به که بازار سعودی ما در پیش داریم. اما برای بلند مدت به نظر من قیمت زیر اینو میزنه، بعد اینکه بازار اون بولران خودش رو تجربه بکنه. به نظرم بعد اینکه این قیمت بپره بالا محدوده 14-15 هزار دلار رو، حالا از این نقطه یا از این نقطه، حالا یا از این نقطه یا از این نقطه دیگه، محدوده‌ای است که ما برای اون پله تعیین کردیم، بخواد بره بالا، یعنی به این صورت بیاد از این محدوده بره بالا، احتمال اینکه بیاد زیر اینو بزنه بسیار زیاد خواهد بود، چون که اینجا ما یه چرخش بازار رو داریم میبینیم. بعد اینکه تارگتش رو بزنه، بعد بیاد زیر همه اینا رو بزنه، بعد بخواد بره بالا، هم احتمالش خیلی زیاده. بنابراین از هر نقطه‌ای که خرید کردین سیو سوداتون رو دوستان محدوده 10 دلار الی 12 دلار محدوده خوبی میتونه باشه برای سیو سود شما. اونجا خروج بزنید، بعد که قیمت اصلاح داد بیاد. حالا من بازم آپدیت میذارم، چون از همین الان نمیشه گفت که مثلا بگیم آقا مستقیما از همینجا میخواد بریزه پایین. نه، باز باید محدودهایی که رد میشه یا به اصطلاح اینگالف بشه رو مورد بررسی قرار داد و از نظر مقیاس من مورد بررسی قرار بدم، ببینم که دقیقاً کدوم نقطه میتونه نقطه ورود شما باشه. پس این سه نقطه شما میتونه نقطه ورودی خوبی باشه و نیم نگاهی هم به محدوده 3.5 دلار الی 3.8 دلار یا تا نزدیک 4 دلار هم داشته باشید. ممکنه قیمت پله به پله همه اینا رو رد بکنه. به خاطر همین میگم شما همیشه پله خرید بکنید. تحلیل تکنیکال مخصوصا برای این جور ارزها، اگر این ارز یک مقدار گذشته بیشتری داشت و من این پشت یه لگی داشتم، خیلی با خیال راحت میتونستم نقطه‌های ورود به شما اعلام بکنم، حتی نیاز نبود حتی شما پله خرید بکنین. همون کاری که ما توی بیت کوین انجام میدیم و نقطه صفرش رو میگیریم و قیمت حرکت میکنه. اما چون گذشته‌ای نداره، نمیشه مقیاسش رو در آورد، مجبوریم که این محدوده‌ها رو با احتیاط روش کار کنیم و سعی کنیم که ریسکمون رو تا اونجایی که میتونیم کم بکنیم و پله خرید بکنیم. سعی کنیم که اون در واقع میانگین قیمتیمون رو پایین‌تر نگه داریم که توی بولران از سود بیشتری برخوردار بشیم. خب دوستان عزیزم، امیدوارم که این تحلیل براتون مفید واقع شده باشه. طبق ویدیوی مدیریت سرمایه دنیای ارز دیجیتال که لینکش رو این بالا قرار میدم براتون، قرار بود که همیشه 50-60% سرمایه‌ای که قراره تو دنیای ارز دیجیتال قرار بدیم، ارزهایی رو بخریم که توی رنک مثلا BC به بالا هستن. اوکی، ارز تون در حال حاضر رتبه 9 بازار رو داره و از نظر فاندامنتالی بسیار قوی هستش و با توجه به اینکه هولدرهای خیلی خوبی داره، در بلوران میتونه سودای خیلی خوبی رو به شما بده. حتما تو سبدتون از تون داشته باشید و نقطه‌های ورود و خروجی که به شما دادن مد نظر داشته باشید و اون نکته سپله خریدن رو حتما مد نظر داشته باشید که سعی کنید میانگین خریدتون رو تا اونجایی که میشه پایین قرار بدید که تو بلوران اصلی بیشترین سود رو داشته باشید.
اگر این ویدیو براتون مفید بوده لایک و کامنت یادتون نره، چنل رو سابسکرایب بکنید، زنگوله رو روی آل بذارید که بتونید جز اولین نفراتی باشید که از تحلیل های ما بتونید استفاده بکنید. اگه کاربر جدید دنیای ارز دیجیتال هستی یا علاقمند هستی که سرمایه گذاری تو دنیای ارز دیجیتال رو یاد بگیری، پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال هر آنچه که شما نیاز داری که بدونی و یاد بگیری برای سرمایه‌گذاری در دنیای ارز دیجیتال در اختیار شما قرار میده، بدون اینکه نیاز باشه شما دوره‌ای ثبت نام بکنید یا اینکه توسط کسی منتور بشید، چون کلا یادگیری دنیای ارز دیجیتال خیلی پیچیده نیست و این پلیلیست میتونه بسیار به شما کمک بکنه. امیدوارم که همیشه سالم و سلامت باشید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم.